دوستان خسته نباشید. امیدوارم هر جا که هستید حالتون عالی و خوش و سلامت باشید. توی کلیپ های قبلی در مورد ویرچوال وال و یه چجوری منطقه رو براش تنظیم کنید این منطقه رو جارو نزنه، منطقه ممنوعه، بعد یه دیوار موجوده که از اون دیوار اونورتر نره و همینطور یه منطقه که طی نکشه مثل فرش، یه منطقه که مثلا نباید اونجا طی کشیده بشه، اینا رو گفتیم. حالا میخوایم در مورد نحوه ایجاد نقشه رو بهتون یه سری اطلاعاتی بدیم. من اینجا میام کلیک میکنم، اون قسمت چیزی میارم. خب سه تا نکته داره. خب میگه a new map must be saved manually، یعنی یک مپ جدید باید به طور دستی به اصطلاح سیو بشه. یعنی مثلا شما طبق همون روشی قبلا بهتون گفته بودم، شما ربات رو توی محیط جدید میذارید، حالا مثل آشپزخونه و جاهای دیگه که مثلا اختلاف سطح داره و ربات نمیتونه اونجا بره، این مثلا باید به صورت دستی این آشپزخونه به اصطلاح سیو بشه. حالا بعد مثلا اگه مثلا خب چند تا مپ مثلا سیو شده، شما باید مثلا دستی سویچ کنید، کلیک کنید که مثلا چی وقتی که مثلا میخوای آقای محیط رو تمیز کن، خب مپ اونجا سویچ میکنی. ولی قبلش یادتون باشه حتما ربات رو توی محیط قرار بدید، بعد رو هر مپ سویچ کنید، چون که اگر ربات یک محیط جدید دتکت یا شناسایی کنه، اون مپ اصلی پاک میشه و یه مپ جدید ایجاد میشه که کل ممکنه براتون دردسر بشه. و دیگه حد اکثر 3 تا مپ میتونه اینجا سیو بشه، بیشتر از اون دیگه نمیتونه. بعد یه نکته هم که خیلی مهمه، حتما مپ اصلی رو باید حتما کامل کنید تا بتونید یه مپ جدید سیو کنید. چون اگه مپ جدید بزنید چون اگه مپ یعنی نقشه اصلی رو کامل نکنید، نقشه دیگه براتون سیو نمیشه. و اگه مثلا خدای نکرده یه محیط جدید شناسایی کنه، دیگه اون همه زحماتی که چیزی واسه کامل کردن، اگه خونه حالا بزرگ باشه، اون تقریبا برباد میره. پس من به حتما باید مپ و نقشه رو کامل کنید، بعد میتونید به نقشه دیگه مثل نقشه آشپزخونه رو بدید. حالا بهتون نشون میدم چجوری باید کامل کنید. یه لحظه نگاه رو کارتونش میبینید، باید به این صورت نقشه رو کامل کنید. مثلا این حال این اتاقاست، حالا اتاقها، آشپزخونه، حالا راهرو، باید به این صورت نقشه رو کامل کرده باشید که بعد بتونید یه نقشه جدید چیز کنید، این نقشه رو بتونید سیو کنید. که الان با هم میبینیم که چجوری باید کاملش کنید. من میام اینجا، فعلا که هنوز خوابه. خب دوستان، اگه مثلا میخواید سریعتر مپ تو کامل بشه، یه منطقه بهش بدید، اون منطقه های ناشناخته رو به خصوص با توجه به محیط خونه که رادارش خب شناسایی کنه اون منطقه مورد نظر رو. مثلا من نگاه کنید فرستم اینجاها. Returning to the dock to charge. Cleanup paused. The robot is starting the cleanup. مثلا همینطور که میبینید من اینجا یک منطقه گذاشتم که مثلا جزء آبیا نیستش، سفیده اینجا. این من میفرستم اونجا که اون منطقه رو شناسایی کنه. میبینید رادارش در واقع این کار رو انجام میده واسه ما.
یه منطقه ناشناس رو مثلا بهش بدیم جارو بزنه به این نگاه کنید این کم کم داره اینجا که جارو زد محیط دیگه برای شناخته میشه و میبینید این آبیا زیاد میشن پر میشن. دیدید که من فقط رو حالت کوایت گذاشتم فقط به خاطر نقشه برداری. جارو نمیخواد دیگه بزنه دیگه چون قبلا جارو زدیم و الان میخوام فقط نقشه برداری کنه واسه من رادارش به نقشه برداریش تکمیل شد یه خیالم راحت دیگه. بعد دوستان یکی از راه‌های کامل کردن نقشه اینه که از حالت دستی استفاده کنید، یعنی از ریموت کنترل دستیش. من برای که این کار بکنم الان نگاه موقعیت ربات من اینجاست خب که توی دور دارین میبینیدش نزدیک داک شد دیگه اینجا این سه نقطه رو که بزنید خب اینجا ریموت کنترل این گزینه رو میزنم. آره میبینید فقط دندقب نداره با این میچرخه The robot is به starting سمت the راست و remote چپ control cleanup. بعد با این که میره جلو یاد نیست باید مدام نگه دارید این مدام بره جلو. اینجوری شما به صورت دستی با کنترل میتونید خودتون جارو بزنید یا که نه به صورت اتوماتیک هم این کار امکانش هست. خب دوستان یکی از خطاهایی که رخ میده سلف پوزیشنینگ فیل میشه و وقتی که این اتفاق بیفته به این معناست که ربات محیط جدید شناسایی کرده. خب برای اینکه اون و این نقشه جدیدتون پاک میشه واسه که از این کار جلوگیری کنید خب چون برای زحمت کشیدید دیگه همه دور دادید اینا اون ور باز دوباره نقشه پاک میشه باز دوباره از اول خب قطعا یکم سخته. میان چیکار بکنید خب move the robot back to the charging dock and then map will be restored و مپ دوباره برمیگرده. بیایم این کار انجام بدیم. Cleanup paused. من الان نو ربات دارم میذارمش روی شارژ Begin charging. و میبینید که مپمون برگشت و دوباره این کار رو باید فرایند رو شروع کنیم که نقشه برداری رو سریعتر به اتمام برسونیم.